سلام. سلام. خوبی خانه فراتو؟ سلام. عیدتون مبارک. عید شما مبارک. امروز عید قربانه. عید قربان و تمام بینندگان عزیزمون و همه مؤمنان مسلمون و همه تو مبارک. انشالله که روز خوبی داشته بون همه تو. ما در کنار شما روز خوبی داشته بون. روز خوبی نسپری کنیم. و این که ما ایرانی ها رسممونه که عید قربان نرس کنیم، رسم رسوماته که نرس کنیم، ولی ما وضعیت خوبی نداشتیم، به همین خاطر نترسیم که گوسفندی چیزی نرس کنیم. بعدش هم الان رسم رسوماته که مردم چه نرزی کنن بتیل مثلا مثل زینب مثل بچه های دیگه ایران در اونا چه نرز ندارن، ایران در خونه اونا چه نرز چردونه چه گوشت بیارن. الان هم آقا قاسمی گو نرز داره، باید زینب رو بیاره. ماما میخوام برم همین علاقه اوناشونو بداری خب؟ بله. همین یه کوچه و پایین تر بوتره. بره قشنگ الان زنیزبی و حمزه چه نرز داره و زینب یا ختون یا ایشتون بیه نرز بیاری برای خود گوش بیاری. خدا حافظ. ماما بعد کباب بکنی؟ ها؟ کباب. ها کباب بکنی. من فراتو دیشبم یه گربه گربه چطور رفتی رو؟ چه قشنگ واسه من الیسه بیا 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 گربه بیا گربه بیا تو ناز بی نادون شده هم با هنزه هر سنه خانه پراتو گفتم مادرت گو اینه بیا کاغذ بیا تا چه امضا چندان پارش کنم اینو ما قبول گفتم از قبول نچردم خیلی هم ناراحت بی ما باور و تو نچردم چه گفتی مادرم بعد ایزه نظرش یا ایگه نبود نیتونم الان اخی صبح رسه کار جو الان اجاخم و من باش حرف بزنم الان من مجبورم اینو نبردارم اجا اینو نبردارم دست مزرمونی بشورمشون چه خراب نبود باید بشورمشون چه اینو شو درابره ایدی دوال سیکو بیرون خد چه سیفه اینا کلان چه سیفه سیکون باید اینو شسته ببون چه خراب نبویه الان باید بشورمشون بروزمشو افتر خوش بود
در سال بریزم داخلش چه خوشگل بود. زینب عمومه اومدی؟ چی دا؟ خواستم دختری هم همون دیدی. هم همون دیدی. دستش در نکنی نزدش قبول بویه الان ما رسمونه چه بسیال برن من هم رفتم یه نزدی. چونه بردم من رفتم یه این قدری هم زینب ماما اینه بیر خوش خب در سال بشورم خواستم من در سال بشورم بعد منم یه جایی زقال بیارم خونه همسایه منه دارون آنه بیام کباب درست کنم باشد؟ لا تامنه آمود هم یا سیز نهار یا نه سیز امروز عیده شازی تعطیل کنه لا تا ببینیم استویو هم یه گنی بیان زنه خوابشون بکن یه گنی بیان چه برزم شو سرش الان براتون این عدس کوهیه چقدر خوب در اومده نگاش کنید ولی اصلا دونه دونه خوب در اومده خیلی خوب ماما یه زمین جونا. زمین بسونی دست نشته کاری ها؟ نه باید یه نه زینب باید بشورم شو ریزه چه بجنم جسیتیه چه بجنم این دونم چطوریه برزم شو ایره تا خوش کن خوشگیه بون خونه مادر بزرگ هم میتونه چرده ماما یاش داشته و ادوینا رو بری؟ بری عزیزم باید یه جای بشینم چه سیخ نرو برم ها یه شده نبودی زینب ماشالله زینب عدس ماما عدس کویی خیلی خوش می‌داره ها اسکوی خوشمزه لا آمود گوهر را بشورشون تا بعد خون با مادرم حرف بزنم چونه یادگاره هی دوام میکنه هی حرف بزنه مامان یه قبل میاری چی نمیرم داخلش ها عزیزم بری بسم الله یا الله قل والله یا نه خواهد تا امروز خواه عیده فکر نکنم تا زور جای کار بود چون برن کار کنم حالا بعد از ظهر جو ترسی میریم یه خیاطی چه گفتی؟ یارم یه سری زنیم مجر کاری چه نه ماما من یا ماما من یا دوستم بازی کنم همین برات ماما تو بری دست ننه زینب بریز قشنگ بری عزیزم سکن تا ایلی دوال بیانه بالا بری کنو ریا ماما بری من اینه دونه بری زینب وقتی تیگم بری بگه چشم ماما چشم بری برو اولو بشین نسته مکن باشد اینه بیا صندلی بیا ایلو بشین کمیلی بشینی سکن ایلو چقدر چه سیفی داره باید چیز خاچه نازه بتاکن شد نشد به داخل حیات داره مادر بزرگ یا دوام میکنه اینه چه؟ اینه حیات چه؟ ایوان داخل حیات بعد مادر بزرگ دوام میکنه
باید اینو نهیب بجرم مادر بزرگ دوام نکن سیگه حالاتمه چه سیف چرمی تا من آشپار کشکلونه رو آش نه همینطوری کنم حالا آشپز که چجور ندیدم زینب بیا تا بلندت کنو اینه بیا بیا داخل بیا هستی چقدر کیفی داره قرد کنی اون زرزله بیا اینا ماما بلندرم بیارش قشنگ بیارش دستش بشه بیارش آفرین آی چه مرمه درد بردی سنجینی ما گوتم قوطی داخلی حسش نخوام حسی زنه بدی؟ ماما عدسه زکن چرا قشنگه حالا نرم بی کار لکنی ماما خب ندی عزیزم نداشتیم باید کار لکنی چه خراب نمونی زکن عدس پوست گرفتنم بودش سکو اینه بریز برای داخل سطحش خب ناز کن ما بعدی خیسی میشو سرونانه خون از نگوشنده اینه شو جلوفتنی بود من او سوال شد سیتنی اشغال داشت سلام مادر ایده مبارک سلامت خدای مامان مسلم مبارک اختر مبارک سلامت حمزه کنم حمزه خره باش گفتم بخلا باش گفتم مادر تومه اینن اوی ایگو نامه برم بقول نه انا نامه چه امضا چه دم گوش دارم ای برداشتم هیچی منش نبی ناراحت و بگه مادرم حفظه سیت سر حرفشی زنه الان نامه چیه من نرم بی تاخون بیانم اون رو عید شاید بر از اون زی بیان الان همه گینه نورد داد بشو تمیز شو کن اگر تو بخیر شو تا وقت نامه نجر چه بخوان نده و نرخ روز چی زمین نوشی سنو نامه نم کن این زمین دیگه سوده و تا ده همون روش دیمون حفش از زیری در ره من اون رو دام تو هفت دیدم دارم الان می داره و چه دام چه نبرداشتم دیگه همون کارگری من همون خشم من نرخ کارگر دارم ستو تا اون نرخ دیگه زمین من نخوام ایمان خده همون روز های بار جب زمین تا گفتی یتنی بویه روش ایمان مکاجری انزا چه دی گفتی یتن دست مستوه بویه خب من کارگری و درسته حالا که ما دست زمین دارم تیشا باید فرمون ما کار ما بوری همون طور که گذشتران سان گذشت
لا ولا نونو بگم سه یا اینه نشاش اینه تمیز چه آمدی خود سه شکو کلن آشغال بیره همه چه میتوبه من اشکال جدید ما اونو سی تو همه شمی الان کلن هم صدا یه کنوا بی هم یه من کنوا درو من همه شمی توبه الان برو اونی که برداشت من همش همی توبه حالا تا بیا خوش بیا باش حرف بزن نیره نخور اش گفتم نواسا بیخوام برم سر کار برای کارم نیازمندم فیلی خواهم نیتونم واسم بیام هی بدون تو نمیتونه آب بخره هر چی تو بفرمایی خچی را گلدی همش من دست خطر خود تو فرسوم دست منه از اون بسر کار شکنی تو کار شکنی نامت ختم همی الان میگم سگو آن رو عید قربون بی بار خونه مو بیره ولی مجبور بی برسی مردم ای کاری کنه کار خوش نیست چه تعطیلش کنه کار جره کار هم همو چین بیگه کار جره مجبور برای کار کنه کار هر وقتی کار خواب اما تا هر طوری که تو بوی هم در حالا تو اومه سیچه اومه دوباره هی بس اینه کنی زمینه کنی من نامه که دام تو همی سیگون تا هر وی چند بخیر حساب کتاب کنی قولش نداره هیچ بیتی نداشت سگو امینه چوه دیان کلان سوی پتیان من ران تو شو دامت همه شمی تولیه یه تنان چه نورم ساعت آشغالی همه شمی تولیه ولی بخیر من زاور داشته بود یه شب کیف نه خب من نگم خدا چه تو مثلا ای توری آتوری همین تول بیامینه نه و من یافتیم شو سر گیری چه بیش را من گیری اولیم شیه چی ساعت کیلوشه باید که ما چندان دانش ما اوس روز ترس یه 4 روز چون من باید تو برای ازای کار کنی دستمز بونه بستونی بریم شد تو حالا تو خود قبول دار و بیری گفتی بیای با خون کار کنی ازایمش پای زمین من هم تسخیر ندارم مگم البته ای دست روشون دست مز 4 تا 5 تا یه 50 من 60 من یه دارم وقتی چه نورد برداشت داشتم زرچه دم لا چه بود خب هیچ منش ناشتم ایشان گذاشت ناشته بود وای من زرت نمی باید تلافی کنم مخلص تدي خيزات وفيكي مادر بزرگ میگم توی زمین و علا که تدست زینا نریزیشون تدست که ما چی میکنی بیا عزیزم بیا که من میکنی بیا هنزا مادری سیم میکنی من هر زمین هم بیشتری هست مادر بزرگ خودتا پیل او ترکتله دی چه الان اومگا زینا به همتون نگفتم اصلا داخل حرف بزرگتره اصلا دخالت مکو عزیزم قال با فهم لش خوب یعنیش یا حتی یا بی بار پیشه بود و ما در گذشت کن زینب بچه نالونه وقتی بیدیم به بطه حرفی زنیم بچه کنه خوبه مکار زینب نرام یا دخالتی کنه طوری زینب جای اقرس و بینه تیت نیاسته کارش نرام او سوا دست من آراتو هرچی بود دورمه و آمریکا هم برن دورمه رته پدرش برای خواهد ارچش برن زندگی کنه بازم دورمه هم ایگه مادری دارم درسته خب اما میر محبت پدرش بس کنی پدر کنه و پدر بیره خیمه ایره سر وقتش اجرو ایگان تا همه شایی نگوی مادر من خمه کاری کنم من زینب چقدر خرج داره من اصلا یه لباسی زینبی سونم چه بگم همزه لباسی سوری کنم و زینب من یه بوچه پدر فرزند مخوام یه لباسی اول چردم یه بوچه پدر فرزند شه نخواه نه تو چه هر روز یه گوز زینب خوش به در داره من هیچی که ناسی زینب داره یه لقمه نونه یه لقمه نون البته داره الحمدلله پدرش داره باد همیشه پدرش زنج میزنه یا من هر روزی بود فرزند و پسر تیستونا من دست در نکن هر وقت بخیر دوارته تا هر روز همین نیشی چنایه نزنی تو تا خود فکر کنی تو گو همزه هدوار مردم از رفتی کنه بچه خوش نیسته همزه لباس ایسای سیمو ایسای سی زینب سی کوه چمون نیسته
متى ما باشي كانوا يقول لباسي خايم زينا لباس ما مو دست خايم نجوم گاه هیچی مسیو همی يدو طور لباس كونه يارين لباس اللي كانن همی طور البته همی طور چه روتو داد بار هر چی خیلی نسی تو بستو جتای تری باید من کارش نهارم هر دفعه سرکو زینب بگی انگار زینب مثلا هیچ سکنه یه سرکو نیست ای زن ای زون دار چیزی از اون تیکده ایگو ما پدر هر چی بو پدر هر روزی بو پدرشی خواش میبره ما دعرف میزنون چه تو بخیه بگوزده اون دوریان دور او تحتی بلتی خواهی گو بگو فخیگه پامریه بود تی ارشینی چدی ای دوره چطای آوردی هیچ که خونه پدر خوش دوار نبود بچه نبود دو پدر اوف پدر این فرزند اینو پدر چطور شبه هلا بس تتسنى خبرات بشين هلا روح موش بيجو نعم زائرين نيتي تها روز يسر مه درسي كني بس سنة قربون باز بس نبو بری نبو خودم هونه خدا بازوبی میگم اون نامنه قبول ندارم بیا بدین اون تا بدر بشن خطو بدردیش یه چله خبرات هنزا بیا يا كاري بيا با خوش حافظه بعد از دور یا بیا تخوش من يجت ای قضات خرام برم اخو چه در آورده به چه برم مرة میره بشین هیچ یه مگو چه حرفی بزنی ظرف مگان تا برم چه زوریت آوردم دونان چه تو ستوری چه او نخرم و قضا نخرم تخوى قضا ماني خريج قضا بدي طمني ميت دونان چه خبره چی نخرم دونان هم ایگو بره فدای چی بگوی بزرگتری بشی بفرما ایگو بره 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 و چی گون بره بديهم بشين ده خانه پراتون میره شاهدی تو به شب نشستن مزق کار میکنی همون دکونی که واضح بی نگاه رو گونه خدا کرده خدا واضح مردم خان رونه خشو برسن دمونه شو واضح بگوی همه شتا هنزن ریدی گوی بره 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 بخیرانزه مزدور مادر به خلا خواست مرا رزنه جایزده که باید حتما بیا امروز دم مغازه باستی مجبوره و محموره محمور تنه نه مجبوره بگو محمور منه برتی من بفرمایم برام تاس مدان تابه دستور تنه هیچ که خونه شان رو لیر رو بده کار مردمه کار خوش نیسته از تو ترسیس رفت می ترسی ساعتی تی هر چی که تو به هر فرقی زنی باش و تو ترسیس چه واسه اون رو نخسته بخواه ای برا من دل میخواست اون رو عید بیمیرم تنبیره نه وجه چه وقتی زلوش مزبور بیر رفت وجه زلوش بجافتی همه ذات کنی زن جایزده اگه جانه دنی خان بیایی من یه بو کامد مبل کنه نسات لکنه کار همه ذات قطعی بی فراونه کار نی پر کار پوره هسته الان هم یه فروشی چه کار جری خواب والا بخورا هر طوری تو دلت بخواب پسر مثلی تنظام میده ایگوی من قبول ندارم این نصیب من قبول ندارم با نرخ آن رو از اون زبینا پات حسابی کنم الا چی طوریه برای همه اغزه خشی ها بیا باش حرف بزن من نه ساعت تاستم میبوره نه اندونون چه خیلی سکنی هر چی خیلی کنی تا خوش بیایش بگو
زوزیه خیلی نیانه برزم شوتهشون تابلو شروع بالا گلم گرفتم دلم هر باستم فعلا شو زیتون شو کن نکن سوال شو زمنه رو بیره سوال شونه بجرون نکن مرده زینب مرده من اوج رو کنم زینب تو نکن عزیزم تو بچه ای ما خشمک ماه این نیستی خودی به سایت سیل برونی خشمک کنم دستم کار کنم ماما خشمک کار کنم کار قشنگ کن کار در بیاموزی کن در بیاموزی یعنی چه؟ الان وقتی مادر بزرگی آیه نباید مادر بزرگ حرف بزنه نباید تو حرف بزنی زینب بیا بغلم بیازی قشنگ بیازی بدم پالتو پوش وقتی مادر بزرگی ها تو نباید بیای داخل حرف مادر بزرگ دخالت کنی سیچ زشته مامان تو بچه‌ای نباید یه حرف بزنی یه حرف سیچ زشته ماما بری 10 بار و ایگون اصلا دخالت نکن وقتی ما مادر بزرگ دعوا کنیم که هیچی مگو برای یه گوشه بشین حرف ما نه گوش مکن اصلا بره بیرون تا بد بیاد چون مادر بزرگ بره بد بیاد این حرف نباید تو بشنفی حرف نباید تو بزنی چیزی آیندت خوب نیسته نگم چه آیندت بری درایتونو چکنی دعوا خوبه چکنی بدو از دعوا هشم از دوستان از دعوا کنه بابا یه دوستی داشتم بخواه بعد خونشون رفت یه خود آب آورد خود بعد دخترم گفتم که آبش یه چیز گنده منم با همون دختر بودم همین که گفت آب پرشخیه بعدم من از اونا نش کن ماما حرف هیچ کنن نزن عزیزم با تعریف هر کنم چی بی ما به خود دوست دارید رو بی نباید کش خیلی خم دادم بعد رفت مامانش آورد مامان زدی دخترانه منم یه چه دختره گفتم مامانشون از سخت میکون لامه بعد رفتمش پاقازه خوردمش گفتم میدوم شما مانا بکن نه مکن اونو بدوز ماما تنه نتینی مامی اون رو اصنی خودش رو بتینه از ماما از چهی بعد بری قشنگ بری زینب بری ماما بری ماما ایتونه سلام عزیزم
ممنون، خسته نباشی. سلام چشمه خوبی؟ سلامتی؟ زینب خوشگیت شدی زینب راستش عوضیه جنگلش داشتم خیصابی راستش سیفا بگوید نوست چه خبر خوبی؟ سلامت این زحمت که خودکار هست بالا اون برگی چیز آقای زبید پاکن میخوایی؟ نه این با خودکار برونه هایی میتونه آره این بالا برق نمیرون میتونم دفتر ساکستا مال مغازه یا رو جامعه شد بازارم خوبی تا الان ما میخوام رم استراحت کنم ما منتظر بریم گفتیم اون رو عید قربون زیه آقای زبید گوش دویدم اصلا که خواستم گوش دست چه خبر؟ مادرت مدیرت چومه نه مادر تنسو اومه همین رو یه بستی انزو مگه خود باش حرف بزن قشنگ باش حرف بزن میخواین به روز عید ناراحتی دروی ترس این زن نیتری به مالو که روز عید کاربون همین روی ها سلام عیدت مبارک عید خطا مبارک سلامت روز بیچی تو فرار کنی؟ فرانه چنین سکا مادر خوبی مادر نامت بیرون بیرون نمایه نفس بخری خطا بخری رو بعد از جمعه تعطیل جمعه استراحت مغازه میره فروشی خود استراحت کنشنی یا نه بازم بار میره خود استباکی خود باشه نکنی پیلش ندارمه خود ناراحت نم تامنشی همه فروشی که خواب 20 ساعته سر یه تیپا واسی ولی سی بشی خیلی و راسه چی کنیم مجبوریم باید توسیم ما یه چی خبر ما همه ناراحت به اون شد وقت میکردم که بیام که سوزی همین رفتم و خوبی چی کاری بکه دست کنه بهش تا باید نه دستلش داشتم مصرف شو کنیم پر چی بیان تا باید؟ گفتی برداشو خود گفتی گفتی بشوشون من فکر کردم بیام دست گردانم 5 تا 6 تا دست گردانم یعنی 50-60 من از کار زدم ایسی زور ندارم دامن هم ندارم نامه نوشتی امضا کردیم دامن هم ندارم نامه نوشتی برازی همسایه بپرسونه سالان سالی کسی یه سنو برداشتی؟ اونا فاطمه گیر نرین مادرت دیزن زیرش من گفتم من نه برات کردم میخوای بگو که تو نه چیزی نه گذشتم کن گذاشتت کنم من ایالبانی گذاشتت کنم باقی داشت ایالبانی باید گذاشت کنم تو چه فکر ایال دیستی مثل چی گذاشتت کنم بپیچم شلا دارن کاری کنم سیه دار میرم زحمت چشم که یه پسندازی که این هزینه این جریان خیلیه الانم من دونو که از این از خیلیه سیم هم گفت الانم میخواستم ایتی هم باید بگم یه چی قبلا که ما چون چه بید الانم خدا خیرش بره دوباره کمیتی کنم سی دوی دریت اینا و سی عملی چه دوری اینا چون خیلی آیو اف کنی اینا منش گفتم مرحله به مرحله اینو هزینه چقدری بود هزینهش خیلی بالاه او بیچاره چقدر آرچه کمک کنی ما در هر چه بود مسلمونه بعضتون خانم خانم بیننده ای چی دیروز باهاتون تماس گرفته بود؟ بله اون چه تماس گرفتن گفتن کمکت میکنم انگار یه نیم ساعت پیش یه مبلغی رو براتون پرداخت کرده. فرستاده؟ آره. دستش در نکنه یا گفتیم پرینت هم وش بفرستیم و فرستاده؟ آره. خیلی ممنون و تشکری کنم و امتزاسب خیلی ممنون اینم چه بینندیل ببینن چه یه وقت باور نکنن اینم مبلغشه اینم چه همین امروز واریزو بیره خیلی ممنون و تشکری کنم از امتزاسب خیلی ممنون و تشکری دست هم کنم درد نکنیم ما همه این مضمون
خیلی ممنون شما وش حساب خمم زیره خدا بی قضاش کنه، خدا هر مشکلی داره بگیش. یه حرفیشه که مادر فرستاد چه تو بگوی نه شاد چله چه زنی یا بیرون خدا براش هر مشکلی داره بگیشه. توبی سلامت. ناتوبی خدا سه کن خدا همیشه یه آقای کمکه چه اون آمنه بیا ما هم یه بخیلی خانمیه نیستیم. این آقا واسطه او خانم و این هزینه پرداخت کرده الان این آقا که با من تماس شروع بینو گیه اما زاسبیه خدا خیرش بده انشالله هرچی خدا خواه خدا در برابرش بشه بده انشالله اون آمنه بیا اون خدا کمکش کنه. خط بزنم حالا توبی و یه ساکتا میفرشنه درست کنم صبح که رنسای کار نه ما که مردم گذشتمونی کنه مردم کمک میکنه مادر ما هم این کمک نخواستیم تنها نیستم. من بچه دارم، برادر دارم، اونا هم سرمونه سرزندشتی کنه. من خب تنها نیستم چه بگم ها همه سی تو. قانون چه کمک کرده اینه این هزینه بیمارستان خرج کرم پسران یه نه مال پدر تیچ ارسی پدر دوار رسید یه مال مادرمه. مادر هم بچه هم همه شیگه سامیه خیم هم برادرم. اونی نه گذشت این اثر او همه کار چه مسیت چردم ولی هر زمان که مادره میتونه یه سیشه قبول نداری چند رو چکار چردیم سی؟ یه خدا خششتی هم یه خوردهش قبول دارم. چندیشه قبول داری چه اما راضی هیچ بود برداشت نچردم. یه چند؟ من چی برداشت این یه چردم؟ 5 میلیون زنم یه 2 میلیون کویش خط بزنم 5 میلیون خط بزنم یا 2 میلیونه حالا اگر نارام یه خود اونی که برادره یه تسیته دایال هم بتره ایگه همینطور هی رای گذشتی کنی مانه هیچ سیم و نظر نیوریم آنی دستن چه کویش اوه گذشت ما خیلی چه بمون راضی ها؟ بوده نی خیلی ناراضی بود کویش مادر خط بزنم 5 میلیونه یا 2 میلیونه هر کوش هر خود کجا راضی خود بکن حالا چی مسلمونت کمتی کنن من بگم من بگم 5 میلیون کمتی بتم چه دام میرم به درخواست اونی که اون 2 میلیون خرج تونه خرطم آه من دستم در نکنه دست در. ممنون تنهستی حالا با اگر ما خواهم هیچ میخوایم وقتی که این برادره این بچه ها همه شیگه این برادر میگیم استی مادر همه این برای خود تنها برای بچه ها دیگه خبیل چه دین رای نخواستی الان این 50 سالی شاد یا این گین مادر مخوام همه کارش انجام داد حالا ما در ما تقریبا یه هفته 11 تا الان با یه آقایون شروع کردم یه کاری کنم کلن حسابشتا مغازه شدن دان دست خون پیشنهاد هم همدان گفتن بیا ویس و درصدی کار کن من گفتم نه من میخوام یه چیزی حقوقی مشخص کنیم من بده کار درصدی مشخص نی آیا بیفته نیفته حالا قرار می حسابشتا کنم و باشه بگم که اینقدر پیل بارتون بی اینقدر استفاده بی اینقدرش نداره من اینقدر لکی داشتن بعد یه تصمیم بگیریم یعنی درصدی واسم یا روزمان و هرچی دانم مردم ده یه قسم شده خدا خیرش بیننده کمکه این خرج دوا دکتر حالا تو برای من آینه سیل خود که من هایی در روزا چطور و بیل رنی تو مجبورم یه میخوام قضای کار بیست تلاش کلن خود بخواه تلاش خمه کنم که فاطمه خانم موفق بود و هر رای بوی زنم که فاطمه خانم خدا من همه موافق کنه خدا من دست خدای اولیش برای شم باید فاطمه خانم دیگه اگر چه برای این کاره چی باید خنه زب کنه نه او دیگه باشه نه هرچی دانم از اینه دانم یا صبح 5 سوا مزمه دانم یا میدون شد اگر ما خواهم بویم همونطوری که مردم کمکی کنه من کمکی کنم یه خوده با وقتی که خام نیستم اون نشته میزنن اون دارن سرزنش میکنن من هم یا بنای زن تو طوری خدا شد که اون چی کار جیر مومه احترام ما خیلی دعا کنم چی گفت خدایا تی بود چه تو خود دست از دهنت برسه شاید هم بوده یکی مچه ما بکنی چینی چند تر من نزد کنی نه سلامت الا هرچی خدا خیر خدا برد خدا و او بینند دل چی که بیتی کنن هم خدا سلامتی بشو هم مرمون مندار شنون
ایده تا دمونه خواه هرچی و خدا بشو خدا سلامتی بشو دست در روز خش بشو دل خش بشو مادر ای کمچی چی بیننده کنه نیترم دخالتش کنم اینه به نیتی داره که فاطمه خانم رو تی دکتر مگر میگن که من تو باید ما یه از وقت خود نه کمکش بگوی به خاطر زمین و فلان و بهمانی نه نه من هیچ وقت کمک یه شاید بس 2 مرحله شو بخوام کمکی که مردم کمکی کنن از این کمک خیلی برای خوش و کمک کردن که خدا مشکلشو بکشه من بیام از این بجرمش نه من هیچ وقتی که من کار میکنم از خود ترسی و خود درویدی و باید در نظر داشته بود که هم برادرات هم دایات ناراحت نکنن باید هیچ وقت ساخته بود بیام تا بشو باش تو میاد استرس هم وارد نکن به خدا من اذیت نکن داره دارو مصرفی کنه به خدا چند بار نشونت برم چون چه باورت دارو لشتر باید ما برای جمعیت جواب بدیم این خود همه جواب دارونه بدیم این همه داره میخرم یه مال همزه این مال منه این همهش مال منه این همه خوش و ترویده این همه این دامسی استرسان خانه دکتر که خیلی استرس بالایی اینا سیکو این همش ما که همه تی داغون بیم این همش به خدا قسم تازه داری هی یه جلو جی باید دنبال مصرف دنبال کار بیاری مادر خدا نتیجه شربون سیکون مادر سیکون باید اینه بخرم استرس نداشته بودم این همه دارو میخرم به قرآن این همش عوارض دار این همش عوارض دار خدا شفاعت بده خدا تو میو ایره من زرد من چی خدا خیلی بده این همش عوارض دارن که میخرم فقط به خاطر حرف تو چون نخوام منو به هم زد جدا کنی ما شریک دارم خون تنها نیستم درسته؟ شریک دارم ای از ای مال چانه مال پدرشونی چه بگم پدرش هنیه سمیش این مال مادرم مادر من برادرها من رفتم بیست هر من بیست ارزش ناشتی زمینی رو بیست زمینی رو ارزش داره بی جیرون رو بی های اومن هی داره نه اتلی کنه داره نه منه ازیتی کنه گیر مادر بو اخشم تو خود دونی میه بار ما زندگی شکست خردم خیلی شکست بری خردم چون خدا یعنی بر ای قرصالی داره ولی چی دکتری دوم نه ای بینندیه چه کمچ میکنه نه دقیق برن بیاد پیشرفتی کنه یه چی با بوی چه خدا سیلان کنه یه بچه ای بهم داره چه در نخواهیم دوباره زندگی ما بایی خراب نه اگر خدا اول خدا کمک کنه برای نبینندیه که بچه کنه باید خطا ضبط کنی که حتما این بچه سالم و دنیا بیایه خدا شاهده چه میه بار من زندگی شکست خردم شکست خیلی بگیرم این ازدواج دومی می این خانم چه در با این ازدواج دومی خوشبخت بودیم من این بیننده لو خط بینه نمانزن قول دارم پای یه 7 ماه 8 ماه دیگر درست و بید تو بهتر نو بیان با هر چه خود در تفره بوی که باید زونه اول علم گناه داری هم برای خود گناه همون چین بگیره یه خود هم سیه چی بخیل به هم دیگر کانه و اون دست نه بچه باید بگره درست تیه دوری داری اینش با خدایه مادر اینش با خدایه دوار این پدرشی پدر دست آخری هایی این دور میخواه تلاش کنم چه خدا خوش هم سیلم کنه ای خواهم چه هم تو دعا مکنی تو مادر مونی تو هم دعا مکنی راضی بوی به ما تا خدا هم راضی نه با خدا قسم همیشه برای خاطر خدا و حمزه نه داخل طاقه با گوشیه خمش گفتم وقتی مادر خدا بیایه قسم سیاو چی رم بخواستم تا داخلی مسیر رم داستی همه مسلمونی علی خصوص فرزنده الان میگی بیننده الان دست بار چه کمچ میکنه خدا بی قضا تی مریض بیر من سیر نیمی رفتن دور چران کمچم خدا هر مشکلی داره بکشش خیلی ممنون و بش ناراحت نکن استرسی خوب نیست ناراحتی سید خوب نیست
خدا بزرگ یا خدا نه چوری نیه چوری هم خیلی تمامی یه ساعت کتاب درست کنم خورده گوشتم که زینب رتی قاسم رو وی قربونی داشت همه انصاری بود لا زینب اگه دوست دارم کباب درست کنیم خیلی تا خوردش کنم بعد برم یه خورده زغال یه جای بزرم زغال نیوری خدا من نزدش همسایه کن آتیش روشن چه زبره تشت کباب کن نزدش کن زشته به شاید میمون داشته باید اینو رو عیده میمون داره اگر خود سوک شده و زغال شده و خود درست کن لا تا یه توی بیارم بعد کباب درست کنم سی چه تازه نوخه خورده نوخه گسنش نوخ من یه چای فاضلاب درست کنم الان مستقر مرخصی در نزدیک چلیان چند تا راست این پاره رو چلیان نه سرنا من تا امروز عید قربونت از خدا ای خواهم چه ای بیننده چه داره کمش میکنه خدا کمچش کنه گازم با پاچش کنم گازم چه سیفو بیده co widelknie. زینب عزیزم آفرین وقتی مادر بزرگی ما حرف بزنیم همیشه همینطور باشد عزیزم تو دور خوبیه ای تا ویدم کنه گوشت شدم یه خورده سبزی بیاوردی با یه خورده سبزی بکردیم زینب گو چباب دوست دارم گفتم تا کباب چه لا مامان تا خوردش کنم نزدش قبول بوی انشالله سلامت هرچه کار خیلی کنه خدا خیلی الان چند تا خانواده که گوشت بومی از تش ندیدن سبازیشون اومده بومی خیلی سواب ما خون چند وقت مادر چند وقت پیش بنا داشتیم یه مای بوی هم خردم که بودم خیلی بسا حالا تو یه ماه نخریدیم بس دراغ دارم تو کسی هست مسافر سالن جوش میام مردم جیرونی میکنه هیچی ندارن خدا هم با این نزایی پشت سایلیش چه
کشاورزیشان هیچ خوبی داره، خیلی سختی کشه. خدا خوشه بهتر دونه دست بشه بارندگی. الان میشان کمه چون دین یه 4-5-6 کیلو بدم. الان باید کیلو نه از برادرام، از بچه‌ام، از همسرم، از همه به کیلو بدم تو بره. هیچ دست من نگیره، هیچ چیزی. دوباره خط اذیت میشه. فقط کاش دست میگیره، کاش هم دام یه نفر چیه خود پیلم بده قولم ده حتما بدم تا بینیم ایدمانی رو. راحتش. تای هستا چند یه بریت صوف کرد. بره کاری چی روی بره هلا ما این ساکتا بکنم و این چیزه میام یه خودی خودت هم فاطمه اذیت میکن. و دست من ناراحت نبود. فاطمه خوش جو میگه با من درگیری بود، من اسانی بود. نه شیگم به زیاد. یکی هم المخان بویام ستو اونی چه نا مسلمون هستی که من چی کنه. من نه مسلمونم، من نخوام چیز بگم ها. اصلا ما یه چی میخوام برای وقت ما موسیقی نه این پدرتونی. این مادر همه کس ادعا است. نه نه نخواهید مخون دیدم از خدا کنه چی کنید این کار چجور اومد یا خدا چی چوی بخواب خدایا مشکل نمیمام مسلمونه یه چوی بخواب نه تای بخواه بیا خراب توی میرم خراب توی چی خراب سیم بره. مادر اون روز عیده بیا عید یه تایی ما بخواه چی ما هم به تو خوشحال بود. خدا من میرم خراب و به اولفرد میترمنده خرزان توی نیم من اصلا اعتراضی جدم خیلی خود جابری رو میکنی خستی بنده خدا پشت اینا واسادم دکنم ترسان رو باید دیروزی بیا آدیتش بنده خدای اومد قبلا توی آقای موسوی بار برده یه مشکل حساب کتاب داشتن درستش و مشکلشونه یه سری دوباره دیرو داداشی شهر داشته و یه ذری من دکون اصلا افتضاح سر و صدا و الان هم میترسون یه وقت نورنو و مغازه نبری زناید برادر خوش؟ نه یه چی مشتری هر برادر شد با مشتری دواشو بی؟ انشالله چه خوبی بود من دارگاه پاسگاه تیوره نیست معمول نیست نه نخواستم معمول یادم مغازه خوب نی معمول یادم مغازه کاسبی ما با خوبی حلش کنیم حالا بایستی برادرش توضیح دام که چطور بگی خب مقصر داداشی منه بردش ولی خب ولی داداشیش یه آدمی نفهمه من خورده حال نیش خوب نی لا یه تایی بخواه چه همه خیلی حساب کتاب کنی تا امید واسه بشو مثل برای دوست خواهد یه جای بیانو مثلا تو دفت نشون
باش دعوا کردم منزه باش حرف زدم گم وقتی مادر بزرگیات تو پی ما موز این شاطر ما این چند وقت که داخل مغازه کار میکنیم یه بار 2 بار هندونه داشتیم یکیش 4 تن 945 کیلو یکیش هم 5 تن 100 کیلو اینا رو ما اومدیم خورده مثلا یه مشتری اومد مثلا 5000 تومن خرید که 8 تومن خرید که نه کلن یکی ریز همه رو نوشت داخل کارتخان و این هم مال وزن بارشونه این بار آقای نصیری جدای صاحب بارد 2 تا یکیش بار آقای نصیریه هر چی فروشیم باید بنویسیم از 5 کیلو از 1 کیلو از 2 کیلو همشه مثلا یکی های 300 کیلو خواه یکی های یه دونه خواه ما همه با یه چشم نگاه کنیم این نیست که مثلا با او یکی بگویم ما یه دونه هندونه نروریم باید یه هم عدالت رایت بود و مردم هم راضی بود نلا باید همه شما بشینم یکی سرسب این یک پولایی که من بابت کرایه و پول بار اینه میرسم براشون همه رو می نویسم اصلا 10 میلیون رو 4 میلیون 200 1,440,000 این رو تحویل آقای احساقی دام احساقی خوشیده و صاحباره که بار پدوش میاره این هم برداشت امید موسوی آقای امید موسوی یه خورده برداشت شده یه خورده هم پول گذاشته تو مغازه اینو باید کلن حساب کتاب ببون که ببینیم اصلا سودی مغازه چندیه چطوری که همه چیش مشخصه بود یه جا اینم بار آقای اکبری این نصیری بود اینم آقای اکبری چه گفتم این دفته که دیروزم آورد این بار جانان بود من اونجا نبودم تو بار جانان آوردن نه بار جانان 2 تن تحویل داده شد تا حالا 448 کیلوشه فروختیم بار جانان یه خورده ای بارش کیفیت آنچنانی نداره باید یه خورده قیمت بیمیش تا برو باید یه 2 ساعت اینو کار داره که میگه حساب کتابه برای برو بازی کن بعد شوی بیو ایده هم نبود بهتره تا همایی حساب کتاب قشنگ در بیارم نیستم زینب نه بلش کن من برای با دوستش بازی کنه یه خورده یه خلوت بود میخوام یه حساب کتاب نیستم مزام کارم نبود